بود، وقتتون بخیر. بریم سراغ ادامه تحلیل. من واسهتون تحلیل اتریوم رو نمیگیرم چون به نسبت تقریبا شباهت زیادی و با بیت کوین میتونه داشته باشه. در آخر یه نیم نگاهی میذارم از دیدی که نسبت به اتریوم دارم، ولی بیشتر دوست دارم الان برم سراغ دامیننس ها، توتالا و DXY و USDT. دامیننس تتر روزانه شروع کنیم. دامیننس تتر خب ما یه خطی داریم اینجا که من نسبتاً برای اپ کشیدمش. میتونیم اینجا هم در نظر بگیریم خطر رو از اینجا، یعنی همچین چیزی هم امکان پذیر هست ولی خیلی دیر میشه که بخوایم اونجوری نسبت بهش واکنششون بدیم. توی تایم هفتگی هست ولی یه همچین لاینی ما اینجا داریم که برخوردم داشتیم بهش. توی روزانه دامیننس بیت کوین رنج از نظر دی آی ها، ولی دی آی مثبت بالاست و دی آی منفی پایین. یه حالا خلاف جهت همی هم دارن اینجا حرکت میزنن ولی رنج هست. ADX هم قدرتی نداره، داخل ابرم رفتن. کراس نزولی صورت گرفته ولی تنکان داره به بالا حرکت میکنه. کیجن هم به همین صورت. اسپن بی فلت 63 فلت 93 فلت. اسپن آ داره به بالا حرکت میکنه. شرایط کلی اونقدر خوب نیست، نمیتونم نسبتا تصمیم درستی بگیرم توی روزانه واسه دامیننس بیت کوین. ولی دیدی که میتونم داشته باشم اگه بالای 58 40 ببنده تثبیت بده، همراهی خطوط داشته باشه، میتونه به بالا حرکت کنه. در غیر این صورت مثلا بیاد این خط رنج رو بشکنه، اینجا رو بشکنه، میتونه رو پایین لول های پایینتر رو بزنه واسه ما تا حالا این کفه که برخورد داشتیم. خیلی اونجوری دیدی به هم نمیتونه بده. توی 4 ساعت هم باز به همین صورت کندل 4 ساعته تقریبا الانه که باز شده. ADX بالای منطقه 40 رفته. دی آی ها دارن ثبت هم حرکت میکنن. روند سعودی ها داره ضعیفتر به هم نشون میده. ممکن نزدیک به هم بشن ولی ادامه روند سعودی ها داشته باشن. ممکن هم نبیان کلاس انجام بدن. اینجا فلات اسپن بی هست، سویچ اپ هست، یه جذب شوندگی ها اینجا میتونه داشته باشه. برم سراغ مثلا تحلیل زمانی. یکی دیره اینجا رو بخوام در نظر بگیرم، یه 17 تا در نظر میگیرم اینجا. اوکی، اینجا تحلیل زمانی که میتونیم داشته باشیم توی 4 ساعت واسه دامیننس بیت کوین. شرایط خوب نیست، تنکان رفته، کیجن جا مونده، 69 هنوز کراسی انجام ندادن. فاصله به نسبت زیاد شده، 93 و 63 یه گپیا دارن. اگر روند سعودی بخواد برقرار باشه باید اینا بیان روی هم بیفتن که راستشون انجام بدن. میتونیم تا اون زمان که این دوتا بیان حرکت انجام بدن اینجاها رنج بزنیم تا این فاصله دیگه باید تصمیم گیری انجام بشه واسه روند لانگ یا روند شورتش که اگه بخواد اتفاق بیفته که سری میتونه اینجا رو بشکنه رو پایین حرکت کنه، ولی میتونه از اینجا بیاد پایین که فیکش کنه، میتونه نه باز صبر کنه از اینجا بیاد پایین که فیکم صورت نگیره. 1 ساعته نسبت به کندل 1 ساعته بخوایم تصمیم بگیریم. روند سعودی شکل گرفته. اینجا من بهتون گفته بودم میتونید پوزیشن باز کنید نسبت بهش که همین اتفاق هم افتاد. خود بیت کوین شرایط بهتری میتونست بده. من گفتم دی آی میتونه مثلا یه همچین کاریا بکنه، بیا نزدیک هم بشه ولی کراس نزولی انجام نده، میتونه همچین اتفاقی رقم بزنه بعد نسبت به شرایط چکش کرد. از طرف دیگه ADX باز رفته بالای منطقه 40، قدرتش داره کم میشه توی این روند نزولی. کندلا بزرگن، ADX قدرت نداره. هیکنشی بخوایم نگاه کنیم اوکی، کندلا خوبی داره. از طرف دیگه دی آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن، روند نزولی دارن به همون نشون میدن ولی خود ADX قدرتی نداره. اینجا باید ما این محدوده رو ثبت کنیم تا درست‌تر بتونیم نسبت بهش تصمیم بگیریم. واسه لانگ اینجا اوکیه، بعد از شکست همینجا اوکیه که نگیم فیک هم مثلا اتفاق افتاده. شورت ریسکی اینجا میتونه باشه، مطمئنش هم میتونه اینجا باشه واسه دامیننس بیت کوین. دامیننس تتر هم بریم 4 تا هفتگیشو بررسی داشته باشیم. توی دامیننس تتر 4 تا هفتگی ما یک روند نزولی داریم. تنکانسن خیلی شیب پایین رو به زیادی داره، 63 به همین صورت. اسپن بی فلت، اسپن آ تقریبا شیبه به شدت زیادی رو به پایین داره. کیجنسن فلت 63 هم همینطور. توی کوتاه مدت تایم هفتگی یک روند نزولی ها میتونن واسه ما رقم بزنن ولی این روند نزولی میتونه به خاطر این باشه بعد محاسباتش انجام داد تا ببینم این روند رو به پایینشون به خاطر این بوده که کف پایین تر زده شده یا سقف پایین تر زده شده. چیزی که دارم میبینم کف برابر سقف اومده پایین تر دیگه. اگه اینجوری در نظر بگیریم 63 تا کجا میشه؟ از اینجا بخوایم در نظر بگیریم 63 تا اینجا میشه. آره ببینید اینجا رو بخواید در نظر بگیرید، سقف یکی بوده کف و هم سطح، ولی
کف اینجا هم 100 بوده، سقف پایین‌تر بوده، سقف هم 100 بوده تقریبا، ولی خب پایین‌تر بوده به نسبت که اومده این حرکت رو واسه ما انجام داده. باید دید که میتونه چیکار کنه، مثلا میتونه شکارچی رقم بزنه، میتونه ادامه روند نزولش رو بره. دید من نسبتا نزولیه نسبت به شرایطی که هست. دی هم داره همینا میگه، ایدیکس هم داره تقریبا قدرت میخوره. روزانه 63 به شدت شیب رو پایین داره، این نشان از برگشت داره قاعدتا. یه فلت، یه بنچمارک یه بنچمارک اینجا داریم که همراسته شده با حالا این منطقه رنجی که داشتیم. میتونم امتدادش بدم. آره فعلا نمیتونیم اونقدر روند لانگ داشته باشیم چون ابر به شدت ابر بزرگیه، میتونه از اینجاها رد شه که این خودش چند روز طول میکشه بخواد ردش کنه. تضاد بین چارت هفتگی یا روزانه رو میتونیم ببینیم توی ایدیکس. دی آی مثبت، ایدیکس داره قدرت میخوره، توی هفتگی بالعکسش هست. فعلا دیدی ندارم نسبتا واسه روزانه دامینانس تتر. اینم ببینم میدلاینش کجا میشه. میدلاین هفتگی میشه همین جاها. اگه بیاد اینجا رو بشکنیم میتونیم بالا حرکتی داشته باشیم. من اینو بس بیارم بذارم پایین‌تر، بریم یک ساعته. به همین صورته واسه شورت من دیده ریسکی دیده کلیم اینجاست واسه شورت، دیده ریسکیم اینجا میتونه باشه. لانگ هم که اگه روند لانگ یا بخواد پیش روی خودش داشته باشه خیلی لازمه زمانه. توی یک ساعته گپ بین تنکان و کیجن اتفاق افتاده، فاصله ها زیاد شده، نسبت کندلا قرمز داره زیادتر میشه، فاصله بین خطوط ها ابر زیاد شده، فاصله بین کندلا ابر زیاد شده. ADX رفته بالای منطقه 40، دی آی ها دارن از هم حرکت میکنن، فشار نزول داره بهمون نشون میده و کلیاتش اینجوریه که نمیتونیم روند لانگ پرقدرتی داشته باشیم. بس صبر کنیم تا یه روندی رو بگیره رنج بزنه، بعدن یه سطحی رو واسه خودش انتخاب کنه واسه رد کردن. من تا حالا توتال رو بررسی نکردم، واسهتون اونجوری بریم توتال رو بررسی کنیم. خطوط رو پاک میکنم که خلوت بشه. بعدن اگه خواستین توتال به شدت الان این روزا بهمون کمک میکنه، مخصوصا روی اتریوم یا حالا آلت کوین ها میتونیم دیده خوبیه نسبت بهش بگیم توتال 2. ولی خب کلیاتش اینه که اگه بخوایم واقعا واسهتون تحلیل بگیرم بعد توی کامنت واسه من بنویسید. تعارف که با هم نداریم، اگه دوست دارید بعد توی کامنت واسه من بنویسید تا من تحلیلش واسهتون بگیرم. چون من نمیدونم حالا دوست دارین، میبینید، نمیخواین، نمیدونم واقعا چه دیدی دارید. توی توتال هفتگی ADX داره قدرت میخوره، مثبت دی آی داره قدرت میخوره، مثبت خلاف جهت هم دارن حرکت میکنن. 63 رو به بالا، 93 رو به بالا، اسپن آ رو به بالا دیگه. 63 گفتم، اسپن ها هم همینطور. 93 اسپن دیکیجن فلت همون اتفاقی که داره روی بیت کوین میفته اینجا هم داره میفته. یعنی این توتال رو نگاه کنید، بیت کوین رو نگاهی بندازیم، تفاوت ها واسه من بگید آنچنان واقعا تفاوتی ندارن توتال خود بیت کوین. پس میتونیم حالا یکی از این داده رو در نظر بگیریم واسه جفتشون مثلا یه مقیاس قرار بدیم. میگم فعلا در تریدینگ رنج هستیم، حالا یه اصلاح زمانی قیمتی هست که میتونیم اسمشو بذاریم داره اینجا اتفاق میفته. دیدی نمیده بهم که مثلا بخوام چیکار. اینجا خب بشکنه نزول میتونیم بشیم، اینجا هم رو بالا بشکنه میتونیم لانگ بشیم به شرط تثبیت دادنش. اینجا هم یه بار شکست ولی خب تثبیت نداده، خودت تمرین نکردن. اینجا هم باز به همین صورت اینجا بشکنیم ولی شارت نزولی نمیشیم. اینجا یه چیز داریم، اینجا یه چیز داریم، اینجا باز داریم، شارت نزولی نمیشیم ولی خب میتونیم روند نزولی آغاز کنیم. فعلا باز روزانه‌ش هم به همین صورته، رفته توی اپ کراس نزولی صورت گرفته، 63 داره رو بالا حرکت میکنه، نشانات برگشت روند داره بهمون میده. ابر اونقدر نمیخواد، انگار تمایل به سویچ نداره ولی خب انقدر باریک شده که سویچش هر لحظه ممکنه اتفاق بیفته. کندلا وارد ابر خیلی طول میکشه این بخواد رد کنه، اینجوری بخواد حرکتش رو داشته باشه، مگر اینکه واقعا شارت بخواد یه همچین حرکتی رو بزنه که میگم اگه واقعا خبری بیاد بعیدم نیست از این حرکتی که بخواد رقم بزنه. و بریم اینجا چارت هفتگی، چارت 4 ساعته. ADX سقفای برابر تقریبا زده، داره یه سقف ثقلی واسه ما شکل میده. دی آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن، روند نزولی داره کنتر بهمون نشون میده. کراس برابری تنکان و کیجن صورت گرفته، سویچ اپ هنوز صورت نگرفته، اسپن آفلت اسپن بی داره رو بالا حرکت میکنه. 63 93 روی هم افتادن، دید نزولا میتونن بهمون بدن. اگه روند نزولی بخواد شروع بشه اینجاها باید یه روند نزولی داشته باشیم که بخواد اسارتش رقم بخوره. الان میتونه نزولی بشه ولی ممکنه بالا پایین داشته باشیم، پس تا جهت گرفتنش ممکنه زمان بر باشه یکم واسه توتال. دید اینجا یه بنچمارک میتونه باشه واسه ما به خاطر این فلت. یه دونه بنچمارک اینجا میتونه باشه، اینجا هم که خب قاعدتا یه دونه بنچمارک توی 4 ساعته بخوام بنچمارک بکشم که خیلی زیاد هست. این دو تا جا رو فعلا مد نظر داشته باشید، بود کوچیکشون رو خودتون درست کنید. ADX توی یک ساعته دیگه
بالاتر از منطقه 40 رفته، خیلی هم بالاتر رفته، سقف‌های قبلیش هم شکونده، حتی از چند ماه پیشش هم، یعنی یک ماه پیشش تقریبا بالاتر هم حرکت کرده. دی‌آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن، روند نزولی قدرتش کمتر شده. واسه لانگ بخوایم دید داشته باشیم، اینجا لانگ اوکی میتونه باشه دیگه. مطمئن و سیف اینا نمیدم بهتون دیگه، همشو دیگه دارم چیزی میگم، یه دید کلی دارم بهتون میدم. اینجا لانگ اوکی میتونه باشه نسبت به شرایط دیگه، مثلا خیلی زوده ها، یعنی مثلا باید یه روند شکل بده، بعد بیاد اینجا روند شکل بده تا لانگ بشه. ولی لانگش از منطقه 3.46 میتونه رو به بالا لانگ مثبتی باشه، مطمئن باشه. واسه یه شورت هم که همین صورت، ولی شورت مطمئنش میشه همینجا 3.23 بشکنه به پایین اوکیه. واسه لانگ زود هنگام‌ترش اینجا میتونه باشه واسه ما. توتال 2 رو میتونم بعدا واسهتون بگیرم چون ممکن تنگ یکم طولانی بشه. 4 ساعته اتریوم، فشار کندل‌های قرمز خیلی زیاد شده، ADX اون فشار رو بهم نشون نمیده که بخواد قدرت اونجوری داشته باشه. کندلا فقط حد سایزشون بزرگ شده. از طرف دیگه دی‌آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن، میتونه نشان از صعود به هم بده. نزول داره ضعیفتر میشه. برم 1 ساعته اینا رو من آپدیت بکنم، یعنی آپدیت که نه، بذارم واسه 2 ساعت و اینم باز به همین صورت بذارم 2 ساعت که توی 4 ساعت اونجوری دیدی یا به هم نده. فعلا خب خیلی روند ریخته، باید یه اصلاحی داشته باشه رو به بالا. سقف و کفی بالاخره باید بزنه. اینجا اگه بیاد سقف بزنه با شکست اینجا میتونه موقعیت خوب باشه و خود تا اون لحظه نگاه کرد که همراهی دارن یا نه. فعلا سویچ اف صورت گرفته، اسپن بی فعلا نیست، سویچ هم اونقدر قدرت نداره، ابر قرمزی نیست، ADX هم که رفته بالا 40 ضعف روند داره نشون میده. اخبارم مهمه، میتونه دید نزول به همون بده. واسه من دید نزول میتونه اینجوری باشه که اگه بخوایم روند نزولی رو شروع کنیم واسه اتریوم، اول که آخه توی روزانه ما داخل ابریم، خب توی روزانه نمیتونیم تصمیم بگیریم که بخوایم مثلا نتیجه اعلام کنم. ADX قدرت نداره، رنج هم هست. روند نزولی درست و حسابی از منطقه 3222 میتونه شروع بشه، ولی بخوام 4 ساعت تصمیم بگیرم میتونید بعد از همینجا پوزیشنتون رو باز کنید تا اینجا مثلا ریسکی سیو سود چیزی انجام بدید. میتونید همینجا مثلا اگه نزولی شد مثلا بخواد یه پوزیشنی باز کنید اینجا مثلا میتونید همچین کاری هم بکنید. میگم یکم شرایط واسه خود اتریوم هم دیسکی هست چون خیلی ریخته، دید آنچنانی درست و حسابی نمیده ها. دید میده که مثلا بخوام تحلیلش کنم، ولی واسه پوزیشن باز کردن دیدی به هم نمیده. بعد دید دیگه، دید خود دامیننس بیت چجوری هستن، این دامیننس بیت مثبت منفی، میخواد چه حرکتی رو بزنه. اینا رو هم بیارم بذارم اینجا، یه خط دیگه نداریم، یه دونه باید بکشم. اینم از خط آخر. اخبار به شدت مهمه، من اخبار رو واسهتون کامل توضیح دادم. سر اخبار تحلیل شده، همینجوری رو هوا حرفی زده نشده که بخواید سرسری بگیریدش. پس نسبت به اخبار باید پیش بریم همگی با هم. میگم اینجا نقاط پیوت پوینتمون درسته اوکی. اگه اینجا رو بخواد بشکنه تا اینجا میتونید یه پوزیشنی رو باز کنید، اگه نه میتونید صبر کنید مثلا بیاد اینجا رو بشکنه، اصلا دوستان پوزیشن شورت باز کنید. واسه لانگ بعد از اینجا ریسکی میتونه خوب باشه. لانگ خود اتریوم که اینجاها هست، لانگ مطمئن‌تر نمیده بهم، لانگ مطمئن‌تر نمیده. این خط زرد واسه لانگ اوکی هست. واسه شورت هم که بعد از منطقه 3300 میتونه خوب باشه. ADX هم قدرت نداره توی 15 دقیقه. دی‌آی ها دارن کلاس سعودی انجام میدن. 1 ساعت هم باز به همین صورت ADX قدرت نداره. دی‌آی ها هم دارن همزیت هم حرکت می‌کنن، نشان از روند سعودی دارن بهمون میدن، ولی میتونه با یه حرکت نزولی همه اینا خلافش صورت بگیره. پس بر نسبت به اخبار پیش رفت. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. اگه حالا دوستان کنی واسهتون بررسی کنم، میتونید لینک ساپورت که خودم هستم و توی تلگرام بردارید. لینک کانال تلگرام، لینک تلگرام خودم توی دیسکریپشن هست، توی دیسکریپشن خود کانالم هست، زیر ویدیو هم هست، توی کانالم توی اینفو کانالم هست، میتونید پیدا کنید و یه راه ارتباطی با من پیدا کنید واسه هر چیزی، حالا کوین واسه بوران، تحلیل کوین خاصی، تحلیل پروژه چیزی، میتونید اونجا با من صحبت کنید. امیدوارم روز خوبی داشته باشید. موفق و پیروز باشید.